سلام، خیلی خوش اومدید به کاملزی. من کاملیام. قراره تو این برنامه براتون از بزرگترین پروژه‌ای که ناسا داره یعنی آرتمیس صحبت کنم. برو بریم. خب از آخرین باری که آدم‌ها این جسارت رو پیدا کردن که برن کره ماهو برگردن یه نیم قرنی میگذره و اینکه آخرین باری که این کار رو انجام دادن سال 1972 بودش که یه پروژه‌ای بود به اسم پروژه آپولو که آدم‌ها رو فرستادن و یه سفر اکتشافی نبودش، یعنی یه رقابتی بود بین آمریکا و روسیه که ببینه کی زودتر میتونه پرچمش رو بزنه تو ماه. و اینکه تو همون سال آمریکا تونست 6 تا سفر ماموریت به فضا رو انجام بده و 12 مرد رو بفرسته به کره ماه. خب یه سوالی که پیش میاد اینه که پروژه آرتمیس هم قراره مثل آپولو باشه، یعنی فقط صرفاً برای اینکه یه پرچمی اونجا بزنن و بگن ما رفتیم ماه برگشتیم باشه؟ نه، البته که اینطور نیستش. پروژه آرتمیس یه جور دیگه ای از آپولو کلید خورده، یه سفر اکتشافی و تحقیقاتی کاملا. اینکه دانشمندای ناسا میگن که هر کاری که باید روی مریخ انجام بشه که سفر بعدی آدم‌ها اونجاست باید اول روی ماه انجام بشه و برای همین قراره که آدم‌ها اونجا موندگار بشن، پایگاه‌های علمی تحقیقاتی درست کنن و کلی تحقیق کنن تا ببینن چجوری میشه آدم روی کره ماه بمونه و بعد بره مریخ. 4 تا سوال پیش میاد. اینه که ماموریت آرتمیس دقیقاً چیه؟ قراره چه اتفاقی بیفته؟ چه تاریخی روی ماه فرود بیاد؟ چه کسانی برن اونجا و دقیقاً چی کار قراره بکنن؟ یعنی دلیل اهمیت آرتمیس دقیقاً چیه؟ خب با من همراه باشین تا بقیه‌شو براتون بگم. سفر آپولو یه سفر 390,000 کیلومتریه. قرار بوده توی نوامبر انجام بشه، بین 12 تا 27. یه سفر 42 روزه با یه موشک SLS بدون سرنشین از پایگاه کندی تو فلوریدا. ولی این کنسل میشه، ولی قرار بوده که زودتر باشه، یعنی تو تاریخ 3 سپتامبر 2022 قرار بوده پرتاب بشه که به خاطر یه مشکلی که توی سوخت‌رسانی یک از موتورهاش اتفاق میفته کنسل میشه. تاریخ بعدیشون 27 سپتامبر بوده. 27 سپتامبر هم یه طوفانی پیش میاد که دوباره کنسل میشه و موشک رو برمیگردونن پایگاهش تا آب و هوا مساعد بشه. بیل نلسون مدیر ناسا تو یه توییتی میزنه تو 28 سپتامبر و میگه که زودتر از نوامبر نمیتونیم اصلا، و اینکه باید ببینن که شرایط تیمشون اوکی باشه، شرایط موشکشون اوکی باشه، همه چی رو به راه باشه تا بتونن موشک رو دوباره بفرستن به ما. و اینکه موشک SLS یکی از قدرتمندترین موشک‌های جهانه که از زحل 5 افسانه‌ای آپولو سردتره و اینکه 2721 کیلو وزن داره، 2721 تن وزن داره که 2500 تنش فقط سوختشه. خب این موشک SLS که گفتیم قدرتمندترین موشک جهانه 4 تا موتور RS-25 داره و 2 تا تقویت کننده داره که این کلا روشن بشه میکنه میبره فضا، هیچی جلو دارش نیست. موشک SLS یه فضاپیمایی رو با خودش حمل میکنه که 4 تا فضانورد میتونن توش بشینن، بیشتر از اون جا نداره و همونطور که گفتم آرتمیس 1 یه موشک بدون سرنشینه و فقط 3 تا عروسک جای آدم ها گذاشتن اونجا که ببینن این سفری که میرن چه چیزی روی بدن ما داره، یعنی چی کار با بدن ما میکنه که بتونن جلوشو بعداً بگیرن. خب این سفر قراره که 1 ماه طول بکشه و اینکه فقط میرن که یه سری اطلاعات رو به دست بیارن و سال 2023 قرار آرتمیس 2 به فضا پرتاب بشه، تو مدار ماه قرار بگیره. فقط میره جمع‌آوری اطلاعات میکنه که این اطلاعات کمک میکنه که ما بعداً بتونیم ازش استفاده کنیم و بتونیم بریم رو سطح ماه بشینیم. و اینکه شاید براتون جالب باشه که بین 18 فضانوردی که توی این پروژه هستن یک دختر ایرانی هستش، یک خانم ایرانی به اسم
یاسمین مقبلی، فارغ التحصیل مؤسسه فناوری ماساچوست MIT هستش. و در نهایت مجموعه فعالیت این آرتمیس 1 و 2 قراره که یعنی کلیه اطلاعاتش رو بزن رو هم و باعث بشه که انسان بتونه سال 2024 به ماه سفر کنه و اینکه توی این فضاپیما قراره که یک خانم و یک رنگین پوست هم باشن که به اونجا میرن و اینکه قراره که توی قطب جنوب ماه فرود بیان. حالا چرا قطب جنوب؟ الان براتون میگم. خب اگه همه چی خوب پیش بره آرتمیس 3 توی قطب جنوب ماه فرود میاد، اونجا رو یک کمپین دائمیش میکنه برای سفر و اکتشافای بعدیشون به مریخ و اینا و اینکه تمرکزش روی 13 نقطه از قطب جنوب ماه هستش که اونجا با استفاده از ماهواره هایی که داشتن تشخیص دادن که یخ وجود داره، ماهواره های LRO و M3 و اینکه با اون ماهواره ها به یه سری دهانه دست پیدا کردن که سایه های ابدی داره، یعنی در گرمترین روزهای سالشون هم دماش به منفی 160 میرسه و اینکه این یخها خیلی کمکشون میکنه چون هم هیدروژن داره هم اکسیژن که بر تنفسشونه و هیدروژنش هم به خاطر سوخت و حالا کارهای دیگه‌ای که قراره اونجا انجام بدن خیلی کمکشون میکنه. مثلا همون موشک SLSی که قراره پرتاب بشه یا دوباره برگرده زمین یا هر کاری بکنه خیلی هیدروژن زیادی استفاده میکنه که میتونن از این یخها برداشت کنن و کمکشون میکنه. خلاصه یه طرف دیگه هم قرار بوده که تو دوران ریاست جمهوری جورج بوش پسر تو اوایل سال 2000 یه سفری به ماه انجام بشه که یه میانبری باشه برای سفر به مریخ، ولی خب تا سال 2008 این اتفاق نمیفته و بعدش هم به دلیل مشکلات اقتصادی که به وجود میاد به تعویق میفته تا اینکه ترامپ میاد سر کار. یکی از اهداف این پروژه آرتمیس 3 این بوده که اینا برن به مریخ با هزینه کمتر، دردسر کمتر و زمان کمتر. خب فعلا باید منتظر بمونیم ببینیم که آرتمیس 1 یا همون موشک SLS توی نوامبر سال 2022 پرتاب میشه یا نه و اینکه توی این سفر 42 روزه چه دستاوردهایی برامون میاره که ببینیم میتونیم مثلا دوباره برگردیم به ماه که بعدش بریم به مریخ یا نه. خب این همه دستاوردهایی بود که از آرتمیس و ناسا هستش فعلا. اگه این ویدیو رو دوست داشتین حتما برام بنویسین، اگه اطلاعات دیگه ای دارین که کمک میکنه یا اگه دوست داشتین چیز دیگه ای راجبش بدونین حتما بهم بگین که من تحقیق کنم براتون و اینکه لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. همین، دوستتون دارم. بای بای.